خب چطور بود سیویل وار؟ اه، سلام، خیلی به سینمازیس خوش اومدین. من خوشحالم که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردیم. بدون مقدمه بریم سراغ بررسی بدون اسپویل فیلم سیویل وار یا جنگ داخلی. آخرش هم میگم به نظر من این فیلم ارزش تماشا داره یا نه. Mr. President, do you regret the use of airstrikes against American citizens? هفته پیش سیویل وار منتشر شد، یک فیلم در مورد جنگ داخلی آمریکا تو یک فضای خیلی عجیب، کشوری که به ثبات داشتن معروفه. 200 ساله که قانون اساسی نوشته و این قانون انقدر منعطفه که خم شده ولی نشکسته. حالا گویا دچار مشکل شده، ایالت‌های مختلف با هم دیگه به جنگ افتادن و در نهایت هم گویا جنگ داره به کاخ سفید میرسه. من داستان رو اسپویل نکردم، این همون 5 دقیقه اول فیلمه و توی این ویدیو هم اسپویل نخواهم داشت. میخوام در مورد این صحبت بکنم که ارزش تماشا داره این فیلم یا نه. این فیلم چند تا معضل داره. یکی این که داره سر یک مسئله‌ای که به نظر امروز خیلی تخیلی میرسه پرداخت رئال داره. ما رو برده توی یک فضایی که حالا آمریکا دچار جنگ داخلی شده با محوریت یک خبرنگار و حضور همین خبرنگار که یک ژورنالیسته و قرار یک پرداخت رئالی مستندگونه‌ای نسبت به موضوع داشته باشه، باعث میشه که ما یه عالم سوال برامون ایجاد بشه و جالبه که هیچ کدوم از این سوالا هم جواب نمیده. یعنی ما نمیفهمیم جنگ داخلی سر چیه، این تقابل بین گروه‌های مختلف بر سر چیه. یک دیالوگی داره کاراکتر اصلی که میگه که من هر بار که کشورهای دیگه میرفتم برای جنگ، وقتی برمیگشتم به این سیاستمدارای داخلی میگفتم این کارها باعث میشه یک روز این جنگ به داخل کشور بیاد. این در حد همین دیالوگ انگار داره توضیح میده، انگار میگه که سیاست‌های خارجی باعث میشه که در واقع این جنگ یک روز بیاد به داخل این مملکت. اما عملاً از نیروهای خارجی خبری نیست. مثل کارما که خیلی سست هم هست، میخواد به این مسئله اختلاف داخلیه بپردازه. اختلاف انقدر شدیده که نیروها کاملا مثل ارتش آمریکا دارای نیروی نظامی هستن، نفربر دارن، آموزش دیدن و انگار خود آمریکایی‌ها با خود آمریکایی‌ها درگیرن. این باعث میشه که به نظر من داستان فیلم اونقدر قرص و محکم نباشه. یه مسئله دیگه ای هم که فیلم داره اینه که شخصیت پردازی ها نمیدونیم داره به کدوم سمت پیش میره. درباره آشنایی یه خبرنگار آماتوره با یک خبرنگار کاملا حرفه‌ای که این دومیه قهرمان اولیه است. بعد اینا با هم دیگه در یک دوره خیلی بی‌ثبات میرن برای انجام دادن یک کاری، این که با رئیس جمهور آمریکا مصاحبه بگیرن در لحظات آخر عمرش. میگم اینا همه تو خلاصه داستان هست، اینا اسپویل نیست. این شخصیت پردازیه اونقدر قوی نیست. یعنی یک جایی ما میبینیم که این خبرنگار حرفه‌ای خیلی از شرایط جنگی معذبه، ولی اون خبرنگار آماتوره خیلی محکم داره عکساشو میگیره، هی میره خطر میکنه و اینجور چیزا. باز بدون مقدمه میبینیم که یارو پا میشه وای میسته، اون خبرنگاری که حرفه‌ایه، و میره سراغ اصل ماجرا. نمیفهمیم این بین اون استرسه و استرابه تا اون که یارو محکم میره سمت قضیه چه اتفاقی میفته. خیلی مبهمه. یک جایی هم هست که یک کنش نهایی تو کاخ سفید اتفاق میفته که حالا خودتون خواهید دید. اصلا نمیفهمیم چی میشه. یعنی یک لحظه که اصلا براش پرداخت صورت نگرفته. میخوام بگم بالا و پایین شخصیت ها معلوم نیست. دوباره باید تأکید بکنم که آمریکا یک سیاست داخلی داره، یک نظامی داره که قانون اساسی براش نوشته شده که خیلی محکمه و استحکامش از انعطافش میاد. یعنی به خاطر اینکه قانون منعطفیه تونسته در طی این 200 سالی که نوشته شده سختی های زیادی رو تاب بیاره و این انعطاف باعث شده این خم بشه ولی نشکنه.
برای همین وقتی این فیلم رفته سراغ این که این نظامه داره از هم میپاشه، به نظر یک امر تخیلی میاد که پرداخت ژورنالیستی بهش کافی نیست. یعنی ما صرفا یک صحنه خشونت‌آمیزی میبینیم، نمایش عریان یک خشونت‌هایی که نمیفهمیم چرا این خشونت‌ها اتفاق افتادن، اصلا روی اینا پرداخت صورت نگرفته. این معضل عمده این فیلمه، ولی نمیتونیم از این ماجرای ژورنالیستی، پرداخت ژورنالیستیش بگذریم. یعنی یک لحظه از سکوت استفاده کرده که خیلی جذابن، یک لحظاتی از قابهای عکاسی استفاده کرده، در لحظات بحرانی هم اینو استفاده کرده، اونم خیلی به فیلم جذابیت داده. ولی همه اینها مال 10 دقیقه فیلمه، شاید 10 دقیقه فیلم این پرداخت جذاب رو داره، بقیهش ما سرگردانیم. ژانر عجیبی داره این فیلم، یعنی نمیفهمیم مستندگونه است یا تخیلی. اتفاقا همین دوتا هم به هم نمیچسبن. همین باعث شده این سرگردونی مخاطبا تا انتها ادامه پیدا بکنه. این سرگردانی به نظرم چون تو متن بوده، بعد کشیده شده به کارگردانی، به بازیگری. چون فیلمنامه از اول درست از آب در نیومده، بازیگرم نمیدونسته چطور باید این بالا و پاییناشو در بیاره، یا کارگردان هم نمیدونسته بین این دوتا ژانری که خیلی از هم دیگه دورن معلق مونده و نمیدونه کدوم لحظه رو به کدوم ژانر اختصاص بده. برای همین یه حیرانی توش هست. میگم یک لحظاتی داره که لذت ببریم، اما این لحظات خیلی کمن. برای همین این فیلمی نیستش که من به شما توصیه بکنم. به خاطر اون 10 دقیقه 100 دقیقه دیگر رو دیدن خیلی نمیارزه، نمیصرفه. شما هم اگه فیلمو دیدین دربارش توی کامنت ها بگید که خوشتون اومده یا نه، و آیا شما نقطه مثبتی توش پیدا کردین غیر از این نکاتی که من گفتم. این تعامل اجازه بدید که ادامه داشته باشه. ممنونم. فعلا.